لپتاپی که میخوام برای کار آهنگسازی و یا دیجی بگیرم باید چه کانفیگ و چه مشخصاتی داشته باشه؟ اصلا مک بگیرم بهتره یا ویندوز؟ سلام، مصطفی قربان نژاد هستم. تو ویدیو امروز قراره با همدیگه بررسی بکنیم که چه لپتاپی رو شما برای کار دیجی و کلا آهنگسازیتون نیاز دارین. پس تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. بچه توی سوالاتی که اکثرا توی اینستاگرام از من پرسیده میشه اینه که ما چه لپتاپ و چه سیستم عاملی رو نیاز داریم که بتونیم باش هم کار دیجی رو خیلی راحت انجام بدیم و هم باش بتونیم کار آهنگسازی رو انجام بدیم. مشخصاتش باید دقیقاً چی باشه اون لپتاپ، و یا اصلا ما باید لپتاپمون حتما برند خاصی باشه، باید مک تهیه بکنیم، یا با ویندوز هم میتونیم این کارا رو انجام بدیم. قراره توی این ویدیو اینا رو با هم دیگه بررسی بکنیم و یک سری اصطلاحات که شما برای خرید دستگاهتون، لپتاپتون نیاز دارین رو من توی این ویدیو خدمتتون عرض بکنم. خب اول از همه بچه‌ها میرسیم به سیستم عاملی که حالا ما میگیم کانفیگ. مشخصات همون کانفیگه. وقتی میگیم لپتاپتون یه همچین کانفیگی داشته باشه یعنی مشخصات رو باید داشته باشه. لپتاپ یا کیس یا کلا کامپیوتر از چند قسمت اصلی تشکیل شده. یکیش که میشه مغز کامپیوتر یا لپتاپ شما که اصطلاحاً بهش میگن CPU، و قسمت بعدی که برای سرعت در حقیقت دیتا و اون اطلاعاتی هستش که دارید جابجا میکنید که بهش میگن اصطلاحاً رم. دوستان اگر اینا رو من دارم بهتون میگم چون خیلی از بچه‌ها حتی کورای‌ها رو نمیدونن یعنی چی، یعنی نمیدونن کورای 5 چیه، کورای 7 چیه، اصلا رم چیه و اینا. به خاطر همین من میخوام توی این ویدیو سعی کنم یه سری بحثا رو مقدماتی شروع کنم، پس برای بچه‌هایی که با این مباحث آشنا نیستن برن انتهای ویدیو که دیگه خیلی راحت‌تر بتونن کانفیگ رو بدونن چیه. ولی برای بچه‌هایی که نمیدونن باید توی این ویدیو من توضیحات کامل رو خدمتشون عرض بکنم. پس ما یه CPU داریم، یه رم داریم، یه هارد داریم که روی اون هارد اطلاعاتمون رو کپی میکنیم و یه کارت گرافیک داریم که به هر حال اون نمایشگر اون اطلاعات رو داره از طریق دیسپلی با ما نشون میده. اولا از همه که توی بحث لپتاپایی که سیستم عامل ویندوز روشون نصبه، اصلا برای ما مهم نیست که لپتاپ شما برند مثلا ایسوس باشه یا ایسر باشه یا اچ پی باشه یا لنوو باشه. اینا هیچ کدوم برای ما مهم نیست. برای ما توی بحث آهنگسازی سه تا گزینه تو اولویت بچه‌ها. گزینه اول CPU، گزینه دوم رم و گزینه سوم نوع هارد ماست. کارت گرافیک آنچنان برای ما مهم نیست، اما اگر میخواید کارهای تدوین هم انجام بدید، یعنی میخواید برید پشت دستگاه یه فیلم از خودتون بگیرید بعد اون فیلم رو میخواید تدوین بکنید، خب مسلما یه سیستم عاملی بگیرید که یه کارت گرافیک خوب و مقرون به صرفه‌ای هم روش نصب شده باشه. میرسیم به بحث مغز متفکر سیستم ما که میشه CPU. بچه‌ها CPU ها دو مدلن کلا، یه سریاشون اینتلن، یک سریاشون هم AMD هن اصطلاحاً. حالا ما CPU کورای 3 داریم، CPU کورای 5 داریم و CPU کورای 7 داریم و دیگه الان دیگه آخریش هم که کورای 9. بچه‌ها CPU تون هر چقدر این مقدار هستش میره بالاتر لپتاپ شما گرونتر میشه. پس از من نپرسید کدوم CPU بهتره. مسلما وقتی میتونید پول بدید برید کورای 9 بخرید بهترین گزینه است. اما من میخوام حداقل رو خدمت شما بگم. حداقل CPU برای کار ما کورای 5. این CPU ها که خدمت شما عرض کردم توشون نسل بندی ها هم مهمن. یعنی ما یه کورای 5 داریم برای 5 سال پیشه، مثلا برای 10 سال پیشه. یه کورای 5 هم داریم همین امسال ساخته شده، اصطلاحاً بهش میگن جنریشن، یعنی نسلش. پس نسلش هم مهمه. اگر شما یه کورای 5 مثلا نسل 3 میخوای بگیری، خب مسلما خیلی این CPU ضعیف‌تره نسبت به یه کورای 5 که نسلش مثلا نسل 7 نسل 8. یه نکته رو در خصوص نسل خدمتتون بگم. وقتی ما میگیم مثلا کورای 7 3400 اون عدد
3 اون عدد اولیه عدد یکانه برای ما مهمه. پس وقتی میگیم کورای 7 نسل 3400 یعنی کورای 7 ما نسل 3. این سیستم عامل قدیمیه بچه ها، درسته کورای 7 اما قدیمیه. پس این یک نکته هم در خصوص نسل. بعد از گزینه CPU میرسیم به مبحث رم قسمتیه که در حقیقت سرعت لپتاپ شما رو اون مشخص میکنه، اینکه ویندوزتون با چه سرعتی بیاد بالا، فایلایی که دارید کپی میکنید با چه سرعتی کپی شه. خب پس رم ما عددش خیلی مهمه. من باز حداقل رو خدمتتون میگم. حداقل رمی که برای کار دیجی شما نیاز دارید حداقلش دیگه بچه‌ها 6. دیگه خدایش زیر 6 خیلی سرعت سیستم عاملتون میاد پایین. اما اگه برید سراغ اعدادی مثل 8، سراغ رم 16، اینم خیلی خوبه و مسلما سیستم شما رو گرونتر میکنه. میرسیم سراغ قسمت سوم که هارده. هارد جاییه که ما اطلاعات رو روی اون داریم میریزیم و نرم افزارهامون رو داریم روی اون نصب میکنیم. فرض کنید رفتین توی یه مهمونی، توی عروسی، لپتاپتون رو میخواین استارت کنید که کارتون رو شروع بکنید. ما 2 مدل هارد داریم بچه‌ها، SSD و HDD. SSD فوق‌العاده جدیدتر و فوق‌العاده پرسرعت‌تره. پس اگر روی سیستم عامل شما هارد SSD باشه، شما زمانی که سیستم عاملت رو روشن میکنی خیلی سریعتر ویندوز میاد بالا. یا اگه نرم افزارهای ویژوال دیجیت یا مثلا نرم افزار آهنگسازی تو روی اون هارد نصب کرده باشی، وقتی روش کلیک میکنی اون نرم افزار سریعتر میاد بالا. یا اطلاعاتی که روی هارد SSD ریختی وقتی مثلا عین پلی و اجرا هستی، مثلا روی یه دکت میخوای یه دونه موزیک بیاری لود کنی، اگه اون موزیک روی هارد SSD باشه سریعتر لود میشه. پس سرعت برای ما خیلی مهمه. پس هارد SSD رو حتما مد نظر قرار بدین، اما باز مسلما نسبت به HDD گرونتره. ظرفیت‌های خاص خودش رو داره، مثل موبایلی که خریداری میکنید. موبایل ما داریم با ظرفیت 256 گیگابایت، 512 1 ترا. خب مسلما هر چقدر ظرفیت میره بالاتر قیمت پول بیشتری باید بدید دیگه. حداقل SSD شما هم پس میشه 256. پس تا اینجا یه بار مرور میکنیم. حداقل کورای 5 نسلش هم جدیدتر باشه، یعنی دیگه زیر نسل 3 و 4 زیر 4 اینا نریم، زیر 4 و 5 دیگه نریم، بالای این نسلا بیایم. و حداقل رم 6 و هارد SSD که حداقل ظرفیت 256 رو داشته باشه. اما میرسیم به سوال مهم که بچه‌ها خیلی از من سوال میپرسن، سیستم عامل مک انتخاب کنیم یا ویندوز؟ یا سیستم عامل مک قفل نمیکنه، ویندوز قفل میکنه، پس ما میریم سراغ مک چون گرونتره و باگ نداره. این حرف کاملا اشتباهه. به هر حال هر کدوم از این سیستم عامل ها خطا و یا اصطلاحاً باگ خاص خودشون رو دارن. من یه مثالی میزنم بچه‌ها، همیشه به بچه‌هامونم گفتم. به نظر من سیستم عامل مک برای کسی مناسبه که توی جهان اول داره زندگی میکنه و به دلار میتونه هزینه سافتور و نرم افزارها رو پرداخت بکنه. متوجه این؟ چون توی ایران شما نمیری $800 پول اصل نرم افزار ایبلتون لایو رو بدی. به خاطر همین قضیه پیشنهاد من، با اینکه خودم سیستم عامل مک دارم اما با ویندوز کار میکنم. چرا؟ چون راحت تره. هر VST پلاگین نرم افزار فرض کنید ویژوال دیجی جدید بیاد، آپدیت جدیدش بیاد، درجا کرک میشه و دیگه من نیاز نیست برم هزینه بابتش پرداخت کنم. برای مک نه اینکه کرک نمیشه، زمان میبره تا اون کرک بشه و بیاد، چون سیستم عاملا فرق میکنن. برای دوستانی که خارج از ایرانن، آره میتونن سیستم عامل مک انتخاب بکنن. اگر بحث درآمدش هم براشون مهم نیست، بحث هزینهش براشون مهم نیست، میتونن که با اون نرم افزارهای اورجینال رو هم تهیه بکنن و دیگه خیالشون راحت باشه. اما برای بچه‌هایی که تو ایران دارن کار میکنن 100% پیشنهادم سیستم عامل ویندوزه. بچه‌هایی که الان لپتاپ دارن و میخوان لپتاپشون رو ارتقا بدن، نمیخوان هزینه بکنن لپتاپ جدید بگیرن، هم میتونن قسمت رم و قسمت هارد رو ارتقا بدن.
البته بستگی به اون مادربرد داره. اون مادربرد قسمتی که همه این اجزایی که خدمت شما گفتم روی اون نصب شده. پس از یک تکنسین و متخصص راجبش سوال بپرسید که مادربرد شما آیا ظرفیت این رو داره رمش تا مثلا عدد 16 بره بالا یا نه. اون متخصص میتونه به شما بگه و مسلما هزینه شما هم کمتر خواهد شد. پس اولویت چون ببینید بچه شما که لپتاپ دارید دیگه سی پی یوش که نمیتونید عوض کنید، سی پی یو که روش هست. پس هاردتون رو ارتقا بدید تا اونجایی که میتونید، ببخشید رمتون رو ارتقا بدید و همینطور هاردتون. اگر هارد SSD ندارید پیشنهادم حتما نصب هارد SSD روی اون هاردم ویندوزتون رو نصب بکنید. خب تا اینجا ویدیو امیدوارم که لذت برده باشین، بیشتر سوالاتتون رو تونسته باشم جواب داده باشم. اما باز اگر سوالی بود توی کامنت ها بنویسید، سعی میکنم پاسخ بدم. و اینکه اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش بکنید و کانال ما رو هم سابسکرایب بکنید. نکته آخرم که باید خدمتتون عرض بکنم در خصوص گرافیک بود. گرافیک زیاد به درد کار ما نمیخوره، اما اگر میخواید کار تدوین بکنید بابتش پول بدید. یعنی این سیستم عاملی که به شما گفتم با یک گرافیک 2 گیگ مثلا کار شما رو راه میندازه. پس توی کانفیگ و یا توی مشخصات لپتاپی که دارید در نظر میگیرید کارت گرافیک رو روی اولویت‌های آخرتون بذارید. خیلی خوشحال شدم که توی این ویدیو تونستم همراهتون باشم. تا ویدیوهای بعدی شما رو من به خدای بزرگ میسپارم.